دوستا و قومی گل سلام. دیگه یک سوال داشتم در ذهن از ما که ما می‌خواستم امور قدر شما شیر کنم. بلکه ما اگر تر بگم که دو مختلف اکسپریانس از دو مختلف دنیا داشتم. دیگه مطلب یک طرف اکسپریانس یک سایتی دنیا حساب کنم اور کستا خوب مگه در دیگه طرف دنیا امو سولوشن رکستا اور بد مگه. بس برای از ما سوال بود نه که مطلب یک سیستم مطلب یک چیز در یک سری دنیا کستا کار نه خوب است، در دیگه طرف دنیا کستا او کار نمونه و خوب نیه مردمان کستا در او در خلاف شد اگر چه فانکشنینگ است. دیگه سوال برای از ما بود که چیز او خوب جور منه و چیز کستا او یک طرف دیگه کستا او را ناکاره کده یا مطلبی تر بگی که یک کلانی سه مردمان کستا زو شکایت داره. خب ما مستریر ختم اونو ما اصل میخوایم برای سوال طرف برم. منی آزرہ یک سیستم است اور کس ما میگی چندے سیستم. بس بلی آزرہ نہیں بلکہ منی دیگه خوامم شاید تر باشه لیکن منی آزرہ خاص طور پر زیاد است. بس چرکی ما آزرہ چرکی آڈینس از ما آزرہ چرکی ٹاپک از ما آزرگی ہے دیگه همزو خاطر ما خورا در آزرگی کسته مختصم. بس امو چندے سیستم را خود یک مختلف نام در منی امریکا مست خاص طور پر دزی ایریه که مایم دزی ایریه کسته زیاد است اور کسته مگه کوآپریٹیو سیستم. منی چنده شما زیاد شنده باشند که یک گلوک مردمان کسته از چنده سیستم کسته شکایت نه اگر چه گفتم که فانکشنینگ است. خب پیش از اینکه مطلب مور دیتیل چندر بوری بیل که ما مطلب شمور کم درباره کوآپریٹیو سیستم بگم کم مطلب دزی ایریه که ما میشنیم کم درباره ازو بگیم تو ما مطلب جای رو خاطر سلیکت کردم دیگه مطلب یک حساب کنو که گرد برد مطلب حساب کن کلان دیہاتی ایریا ہے منیش کست ریزر ٹاؤن است زیادتر شکست یونیورسٹی ٹاؤن است. یک زمان اینچ کست کلان مینوفیکچرینگ ہب بود. مینوفیکچرینگ ہب مطلب چی طرح سے کی کٹ کٹ کارخانہ بود اینچ کست و کٹ کٹ کمپنی بود آئی بی ایم کست حتی کی بنیاد چی اینچ شروع شد. دیگه یک زمان کی او زمان کی مینوفیکچرینگ این زیاد بود مطلب اینچ کلو کارخانہ وغیرہ کست بود لیکن یالو چیزا کست زیادتر ختم شد چرکی اقتصاد امریکا کست از ولی مینوفیکچرینگ پس شده طرف سرویسز کلو رفته. بس خاطر امزو چینج کست باز یک گلو کارخانه کست اینا ختم شده. دیگه شما یک ریزن دیگه شم خبر هستن که مینوفیکچرینگ هب از اینج کست در ایست ایشیا رفت خاص طور مطلب در چاینا کست رفته. خب ما نمیخوایم مطلب شما را زیاد از ولی ٹاپک دور طرف برم. مقصد از اینکه ما گفتم که اینجا دیهاتی سیٹنگ زیادتر کست لیکن یک زمان کست اینجا گلو کٹ کٹ کارخانه بود کٹ کٹ کمپنیا کست بود اینجا بنیاد ششتش داد دیگه مطلب یا لونا خو نمانده دیگه مطلب یک ریزنی که ما بیکگراند هیستوری گفتم ما می‌خواستم درباره کوآپریٹیوز کست شما کنم. دیگه کوآپریٹیو سیستم تر شروع شد که مطلب هر کٹ بزنس ها کی گرمانی شونا کست چند هزار دنه کارگر که داشتن یا امپلویز که اونا کست داشتن دیگه اونا کست خود یک خاص بینکینگ سیستم شروع کرد. امو طرز چندے آزرگی لیکن اور کم مادرنائز سیستم شد. اینال پر مثال منی هیلث کست یک دنه کمپنی منی ایریز مو یو ایچ ایس است مطلب یک گلوک هاسپیتالز داره یک گلوک چیزا کست داره بس د بنیاد از اونا کست او یک بینک داره اور کست کریڈٹ یونین میگه. بس مطلب کست یک کریڈٹ یونین کست صرف برای مختصی اونمزو ملازمای امزو کمپنی کست دیگه. بس امو تر کست علاوه تو میگن یک گلوک چیز است دهقانه است کسانه است مطلب چندنا دهقان کست یا چندنا شاورز د فارسی کست اونا کست یا جایکی میشن اونا کست چکار نه کس خود کوآپریٹیو جوړه د جایزی که مطلب هر دهقان یا مثلا هر کسان از خود کست پورا سایت بیزنس رو بگیره چر که مطلب کار کسانی سخته دیگه شما خبرن که تو باید هم کشت و کار کنی. خب بس تو کستم باید اور کست چرکی امریکا کم سیستم مختلف دیگه تو همونار بگیری بوشی صاف کنی سورت آوت کنی مطلب خوب شیر از بچه جدا کنی کدام شکست بله ٹیبل خوردم شه یعنی مطلب روزانه مردمان بگیرم خوب کوالٹیش شی مردمان اورو مگه ٹیبل مثلا اگر تو انگور داره مگه تو را ای ٹیبل گریپس هسته مثلا اونایی که تو میتونی بخوری خوب اعلی کوالٹیش شیرین باشه کٹا باشه چیزا باشه کستمرها دیگه پکیه. بس اونایش که مطلب کم سایزایش ریزه کٹا ہے یا پر مثال کسته مزیش و قزنیه بس خدازو کسته مثلا جیم جور منه یا پر مثال کسته
قد از جوس جور نه یا فر مثال قد از که است چرک اینجا امریکای دیگه مردم شراب مخور قد شراب جور کنه قش سرکه جور کو یا مطلب قد چی از دوائی جور کو یا مثلا خوشبویات جور کو مثلا دیگه اینا مثلا که سورت آوت نکی خو کدام کوالیتیش برای چیز استعمال کنی کدام کوالیتیش کس چیز استعمال کن معلوم داره که اگر تو برای ٹیبل استعمال نہیں برای خور چیزیں مردمائستان چرک تو پروسیس نمونی بس چرکی تو ڈائریکٹ کسٹمر سودانی بس تو قیمت چم کہ استعمال مردما خود پریفر نہیں لیکن کار زراعت ہے دیگه تامشی اگر انگنا مای خلاصه مقصد کا بزن چیز ہے کہ کار کامپلیکس ہے نا مثلا یا خود تو بور زراعت کو جم کو سورٹ آؤٹ کو بزرگ کست دیگر مزید پروسیس کو پیکنگ شی پروسیس شی بزرگ دور تو سیلز کنو بس بریزی ہم تو آدم کلو د کار داره هم تو نالج کلو د کار داره بس تو باید مارکتینگ شم کنی سیلزمن شم کنی بس فایننس هم تو رن کنی تمام ازی کارا بسیار کامپلیکس چیز است تو دم خاطر چند انا مزارع کست یک جای کی مشور کوآپریتیو مگا اونا کست یک جای کی ریسورسز خود کست یک جای کی نه یک شفر مثال کست مگا ما کست کشتکارم دیگهش مگا ما سورت آوت نم دیگهش مگا ما تقسیم بندی نم مانیفکتچرینگ نم مطلب پیکیجینگ شمونم دیگهش مگا ما سیلزمن شپ منم دیگهش ما فر مثال ما کست فایننس شمونم تو مثلا کست تمام شی کسان است تمام شی دهقان است لیکن نه چیکار نه کی زمینای خور یک جای کی نه ویر هاوساس یک جای کی نه ټولز یک جای کی نه علم خور یک جای کی نه ریسورسز یک جای کی نه ایتر پوریش کست د کم کاست زیاد پروفیت نه تمام شی کست فایده نور مگا کوآپریټیوز کست بس ما چر درو مگم که د بنیان زو کوآپریټیوز کست اینا ام پیسای خور کی جمع نه نه مثلا مخالف پیسه جمع نه چندنی نه هر چیز خور چندن دیگه مثلا نور کست یک مثال زدم بس علاوه زو مثلا بزنس است دکاندارا که پر مثال اینج بوده یا مانیفکتچرا اینج بوده که میگفت یار اگر آتش سوزیش نخدا نخواسته گوجه اگر در بخوره دیگه حال مو تا انتظار کنی که حکومت باید تا چیزا کنه خو برای مو کسته دیر مشه برای مو کسته وزنا چیکار نه که مثلا چنده کی جمع نه است روی چنده کسته خودون په فایر بریگیډ کسته جوړ کردن مطابق ضرورت هر چیز که مثلا کسته ضرورت دارن دیگه تو مطلب ما چند مثال دادم که مطلب گفتم که تروی چنده مثلا نا کسته آتش نشانی جوړ نه تروی چنده کسته نه خود بانکینگ سیستم جوړ نه ما بانکینگ سیستم کم ډیټیل ورای شم کسته مگم مثلا یو اچ اس ما مثلا مثال دادم منی از چر که تمامی هیلث منی هیلث است دیگه مردم کسته دیگه مریضو کسته مردم چیز میگم اگر تو پر مثال ملازم است در هر لیول است اگر تو پر مثال ملازم است تو مثلا اکاؤنت کو منی بانک وازمنی چر کی بانک از خود از ملازمه چر کی ملازمه از کسته معلوم داره نه هر کس اینکم شو معلوم داره است بس اینکم شم کسته دیز چیزای بس چند کی کار نه بس چر کی تمامی بیکگراند چک کرده شناخته شده بس اون خاطر چی کار میشه که فایده زو بانکاری میشه که نه صرف کسته بانک کسته تو را از نسبت دیگه بانک کسته تو را شرعی فایدهش کسته زیاتر میده دیگه ما اینچ کسته معامله حلال حرام شنه مورم چر کی ولیده مثلا مخالف میخوای درو اگزمپل بدی دیگه مثلا کسته پروفیت خو معلوم داره دیگه کټه انسنټیو است برای مردم که وقت میگم ما پیسې خنج میرم دیگه ما جایزی چربان نخورم یا چه مثلا منی استاکس چیزا نکنم یا مثلا خاطر نه صرف بانکا چر کی نه برای امزی مردم هی جوش دست پیسې امزو مردم های جوش دست چندې امزو نه بیسیکلی کسته جوش ده دیگه نه صرف اونار کسته زیاتر چیزا میده زیاتر کسته رو فایده میده بلکه کسته آسان لون میده نال پر مثال اگر تو گوټ میخوای چیزش نی قرض د کارت شون اگر تو پر مثال ده رگولر بانک بوری کسته تو مگا خو اینکم خور بایرو ازیر بایرو ازور بایرو او چقدر سیک داره چقدر اینکم داره چقدر قرض میگیری برای چیز میگیری مثلا یک گلوک چیزا این چرا تمام چیز معلوم دار کدو تو آسان قرض میده و دیومی است که مثلا تو شرع سود که ولی قرض تو میده بسیار آسان اقساط تو قرض میده دیگه مثلا خاطر کسته تو خیلی مطلب فایده هایش هم است بزلاوی مطلب انشورنس آفر نه و غیره و غیره گلوک چیزای دیگه هم آفر نه کسته دیگه تو مثلا اینجی کسته کوآپریتیوز کسته نه صرف عام آدمایش کسته بزنسایش هم کسته بازو کارایی که بعض اوقات حکومتا مت کمزوری نه لوکل حکومتا کمزوری نه اور کسته اون کوآپریتیوز کسته دمزو کسته میشنم مسئله مسائل حل دیگه نال مو کسته تو مطلب اینجی امو چنده سیستم را که مو درو گپ شمیزنی گلو از مو کسته مثال بیزار مادی ما باویز من خود یک کټه مثال شد مطلب خوش نمیماد چنده سیستم از خاطر دو خوش نمیماد چر که چنده سیستم کسته برابر شده بود در برابری طایفه پرستی بازو چر که باویم خوش نداشت طایفه پرستی را دیگه ما خودم طایفه پرستی را خوش ندارم دیگه خاطر چر که چنده از مو کسته بنیاد چی
د بلې تعصبی که منی آزرہ است آزرہ که دیواید نه چرا که بنیاد که بلی امزو جور شده دیگه امزو خاطر کسته یک گلوک مردمان کسته این چیزار خوشی نمایه طایفه پرستی خوشی نمایه فر مثال کسته قریه پرستی خوشی نمایه دیگه اونو چیزایی که مطلب مردمان تقسیم و تفریق کسته من دخته اون چیزا خوشی نمایه و امزو خاطر کسته مو بینیفیشل سایت شرم کسته ایگنور کسته من دیگه باید کسته ما ریزن که مطلب ما ایره برایشون منشن منون یه است که چنده سیستم بد نیه او طریقه که استعمال شده او مردم او استرکچری که ما استعمال او مقاصدی که ما استعمال منی برای شکسته دیگه خاص طور پر دیکتاتورشیپ که منی از مدرن مثلا که بعضی آدم هست که مطلب خوش مایه که مثلا که تهیات چیرمن باشه یا فرم سالگو تایتل که خوش مایه مثلا لیدری و سرداری و کلانی و چیزا که مردم بعضی خوش مایه بزرگ است مطلب چنده سیستم را که نام منیپولیت نه منی مردم که تعصباتی طایفگی تعصباتی گلیگری تعصباتی این چیزار که می نخته اور اکسپلویت نه دیگه مردم خلاصه مردمای همو آدمایی که منیم چنده است اونا را یک تایپی مطلب گروگان میگیرم مثلا اونا را یک تایپی هوستیج خجور نه تاکہ زیریم زو مثلا پالیٹکس خورمنا چیزی خورمنا مطلب ایک نیگیٹیو استعمالی چیزا کستا مشه بس فنڈنگی چندم کستا بولیم زو کستا دمزو بنیاد کستا مطلب کم غلط استعمالام کستا دمزو بنیاد بشه دیگه خب ما مطلب اینجا شمور یک چند مثال دادم که مطلب اینجا مردم کستا چطور استعمال یقین کو اینجا کستا مثالایش بسیار زیاد است ما نمیخوایم دیتیل مطلب خالی ویدیو دور دراز کنم تایم شمار ضایع کنم دیگه نال مثلا مو واپس موری طرف چنده سیستم بهترین سیستم اگر مو تو کنیم مثلا یا منی گلی کستا مردمای جای کی مشه یا دکاندارای یک ایریه کستا یک جای کی مشه یا فر مثال یک مردمای کی تعلق شي د یک پیشه فر مثال ټیچرای یک جای کی مشه یا فر مثال الکتریشین یا پلمبر یک جای کی مشه یا ما طبقه کارگر یک جای کی مشه فرق نمونه که مطلب تو د کدام نام مردما مطلب یک جای کی مشه وقتی که مردما یک جای کی مشه کنج فند جوړ نه یک کلکتیو فند مایو فند خو که طاقت داره نه نه فر مثال اگر دون شتواشن وشکه دواشن تندور والا یک جای کی فند جوړ نه بس اونا کستور د بنیاد د فند کست استعمال نه برای پولیټیکل چیزی خو رکشا والا مثلا ډرایورا کست استعمال نه چنده جمع نه بس د بنیاد چندی مطلب وکیل میگراو بارگینینگ لیول در چرکی ممبرشپ در دیگه ترویزو کست پولیټیکل بارگینینگ نن برای فایده چیزی خو کست مطلب خوب سیستم اگر آدم کست توف کنه دیگه هم زو خاطر کست صرف مقصد از این ویدیو ای بود که مطلب ما بگم که چنده سیستم بد نیه خب طریقه که مو استعمال نی طریقه که مو ارگنایز نی اونو کست زردی ماڈیفیکیشن داره زردی بهتر شدو کست داره بعضی زو خاطر کست و زرد از این تر گفتگو است نه نه مثلا ما مقصد از این ویدیو اینه که مطلب ما کست یک کنتروورشل ټاپک رنج کریټ کنم بگم ما خوبم دیگه مردم کست بده ما مطلب خالی تنقید کنم نه خدا نخواسته گوانیه مقصد از ماست که یک دیسکشن شونه دیگه هم باید اینج باید دیگه هم باید کست بگم ما کست خوشحالم شم که بعض وقت گوگو دنه ویدیو میگن گوگو دنه کست رنگیز موری هم آدم کست یگو دن کیمرا پیش میله گوگب در دل چست مطلب خیال نکی برای معاشرهش فایده مند ما موگه در ساده زبان در عام یا نه زبان از خودم ما بسیار خوشحال کستم و ما انکریج نم که مثلا دیگه هم کستم تر باید باریزی ټاپیکا کست گبزدش نه تا که مطلب چیزش و خاص طور پر نوجوان نسل باید نه مطلب می سیستم را کست چینج کنه که مطلب یار بگه مردمان در هر نام که یک جای کی میشه چای که در نام مذهب چای که در نام محله چای که در نام پروفیشن است حتی که در نام طایفه اگر تو پر مثال که یک جای کی میشین دیگه یار امور کسته چندی خور کسته برای یک مفاد عامه کسته حل کنه نه بنای بس دیگه ما مطلب خاص یک ټاپک دیگر چیډ کنه خدای یک جای کی باید د عنوان سولوشن بس ٹائم شم ضایع میشه بس ٹائم شم ضایع چیز مطلب بورینگ میشه ویدیو کسته کافی دور دراز میشه بس ما میخوام میر کسته زود ختم کنم که بگم یار چندی خور کسته نه دیگه دماغا زیاد مردما کلو د زی بارا مشوره کسته زیاد ده دیگه امو مسئله و مسائل واقعی که مثلا درین امور کسته د بنیاد زو کسته حل کنین دیگه نارملی مو کسته اگر چی ویدیو دور دراز میشه لیکن ما میخوایم می گبر کسته من بگم کسته دیگه نارملی کسته یا که مو چندر کسته د برای سیاست استعمال نه مثلا یک جای کشته بیار کسته د عنوان پولیټیکل بارگینینگ کست استعمال نہیں مطلب بسیار غلط مطلب کہ معگوف تم ممبرای زو کستا ہوسٹیج گرفتم شد مردم از خاطر ازی که تعلق شده یک طایفه دیگه تا یک مردم دیل زو بد نشنه
دیگه بسیار غلط چوایسیس که است منیزی که است گرفتم شه بسیار یک آدم رو پاور میده که مطلب بهتنی میس یوز کنه منیزی که است دیگه این سایت باید که است کم چیزش نکنه مطلب می چنده سیستم منیزی پالیتیکس نره پالیتیکس رو پهله اندیویدوال کنه نه مثلا هر انسان د بنیادی چیز بگم دیگه د بنیادی شعور از خود خو د بنیادی چیز بگم دیگه اما احساس ذمہ داری از خود خو مطابق چیزی از خود کست فیصله کنه مطلب گلا والا کست فیصله نشنه مجبور نشنه که مثلا هر چی که گلا فیصله کرد بس قومی دلش بد نشنه بس ما باید کست امو تر کنم اینی کست دیگه مطلب در نظر از ما یک بسیار یک نگاتیو چیز است دیگه امزی کست باید کست آزاد شونه طرف پالیتیکس نره به جای پالیتیکس کست امور برای تعلیم کست خرج شونه پر مثال کست برای اجتماعی والا کارا کست خرج شونه دیگه سایت که چنده استعمال شه برای فاتحه و برای عرسی دیگه مطلب ما کم امی سایترم کسته باید کسته ما بگم چرا که منی آزرگو کسته عرسی فاتحه مطلب امی اجتماعی و چیزا کسته امنا کسته بسیار نگاتیو روح اختیار کرده دیگه تمامی گبی سادگی رو میزنه تمامی گبر چیزا رو میزنه لیکن وقتی که عمل مایه مطلب وہ چیز که ما محسوس کردم وقتی که عمل مایه از بس که مردما پریشرایز نه از بس که مردما زیاد پریشر نه هر کس که مطلب کارای اجتماعی خود که دینوانی سادگی موننه بس مردما کسته او آورده چیز آورده که مثلا اگر تو هر چقدر تو زیاد خرچ کردی هر چقدر که تو اسراف کردی هر چقدر که تو چیزا کردی تو همون مطلب تو قدر داره تو ویلیو داره فر مثال اگر خدا نخواسته دو کس اگر فوت منه خانه بود اگر او مطلب پراپر بلیزو کلو خرچ نکنه بس مردم این تو خوش نداشته دیگه نی کسته بسیار نگاتیو چیز است همین طرح معامله عرصی است که مگر اگر فر مثال معامله عرصی و نکاح و شنخوری و غیره و غیره کسته اگر مردم مگر اگر تو فضول خرچی نکردی اگر تو اضافه خرچی نکردی اگر تو چیزا نکردی بس تو فر مثال کسته دختر یا بچه کسته قدرش نداده ویلوش کسته داده نکرد یقین که من یک کلاس داره مطابق هیومن دیولپمنتس مگر من یزو کسته टीचर हमजो कस्त بسیار می گبر بسیار زیاد کست زور میزنه مثلا چرکی یک ایج است نه که مردما کست تو اولادای ریزره تو یاد میدی و از 2 سالگی بگر مطلب تا 11 سالگی یعنی عمر کست ما درو کست بچار کست گپ شمیز منیز کست مطلب ما من دیتیل ټاپکس نه مور خالی ایج عمر کست گفتم که مطلب وی کار چقدر بچگانه کار است مطلب اگر تو بچه 2 ساله را کست اشی پرسان کنی که مثلا تو کی هستی مثلا او مگه کسته من نام از ما اینی استه ما انت تویز دارم ما کسته انت کالا دارم اینی کسته بابیم استه اینی خانه استه مطلب تو هر چیزی که او د خود تعلق میگیره اهمیت از خود پر ویلیو اس پر چر که منی عادت کو سوال ویلیو کو مطلب مگه اگر مو رسم رواج باید تر کنی تر اضافه خرچه کنی تا قیمت معلوم شنو ویلیو معلوم شنو ما اینی کنفیوژن ویلیو کسته ما خایم از لحاظ نفسیات کسته بگم نفسیاتی طور پر هر انسانی که مثلا چر که اولاد ریزه چر که مطلب توال سنسی پرسنالیتی خودش کست دیولپ نشده و شناخت از خود قد بیرونی چیزا میگیره دیگه لیکن وقت که مگه تو اگر 11 ساله بچر که تو کنی اگر او کامیاب مطلب ذهن چی کامیاب چیزش تو شخصیت چی ای کوابی شی اسکول چی ټیچرای شی معاشره اور خوب صحیح پرورش کرده باشه مطلب کست کامیاب شخصیت چی بیلد اپ شی مثلا هیلدی باشه صحتمند باشه بازو مگه ما مثلا خوش اخلاق آدم ما کریتیو آدم ما دلیر آدم ما اسمارتم تو خو مطلب شناخت خور اندرونی میگیره شناخت خور از بیرونی نمیگیره چرا اگر تو شناخت خور گاڑی گفتی اگر تو شناخت طلا گفتی اگر تو شناخت قولی گفتی خود طلا گرفته میشه دیگه قولی اسپیش دیگه اگر فرض مثال لگو شناخت است تو بزنس تو باشه صبح اگر بزنس تو ناکام شد اسپیش تو رفت تو زیروی تو اتنی بس تو آدم اتنی یا فرض مثال اگر تو از ملک دیگه ملک مهاجر کردی اولی تو دیجای تو من چیزای دیجای تو من مطلب اکسترنل چیزای بس تو ختم شناخت تو ختم دیگه هم خاطر کسته یکی تو خود خود شناخت خورا ویلوی خورا چیزی خورا اینترنل میلی لجایزی که بیرونی میلی اونو نشانی صحتمند شخصیت است با قسمتی معاشره از مو کسته منی ذهنی اولاتا کسته میندخته از ریزگی چرا که اولاتا مینگرنه دیگه تو دی ضرورت نیست تو شربوگی فیزیکلی مثلا مورا دارسیا مورا د شنخوریا مورا د فاتیا مورا دیگه اون مینگرنه که یار هر چقدر که مردم زیاد خرچه کرد ویلیو بله چیز جوړ شته بله همزی که مطلب فون گاڑی اولی طلا کالا پر مثال کسته اینو چیزا مثلا کسته بریزو کسته برای مردم جوړ
پس چر که اولاتای ریزه دیگه اونا هر چیز که وش کرد دیگه مردم های گرد بر چهار ویلور که رینفورس کردی نه چی که تو زیاد گفتی و زمو کستم جور شد و زمو خاطر مردم ها یار منیزی معاشره ورد تا زمو که است دزی است که تو چی قز آون منی چی قز ارزش است تو برابری مال است بیسیکلی ساده گر دیگه اگر تو مطلب مال تو اسپیش تو رافت یا گرفته شد یا یه گورنگ اسپیش بس تو ختم دیگه تو زیرو است دیگه مردم ها دیپرس منه کافی دیگه همزو خاطر کسته مردم ها کسته خاص بنی سوشل میڈیا هم خاص طور پر همزو خاطر به گلوک مردم ها دیپرس میشه گلوک مردم ها نگاتیو چیزا میگه خاطر تو خونه یار هر چقدر که ما درو مردم ها زوگه خوب شی داره دیگه این خونه ختم ونیا حالا چیز دست دیگه تو هیچ وقت اگر تر باشه وقت خوش شده نمیتونی هیچ وقت تو مطلب هلدی زندگی نمیتونی دیگه این کس یک گلوک سوشل والا کس کازا چیزا من قبل از مو بله چنده بود دیگه مطلب یک چندر کس باید برای پازیتیو چیزا استعمال شنه امین نگاتیو چیزا رو رینفورس نکنه بله اکسترنل چیزا مثلا مسائل را کس حل کنه دیگه اور کس ما برای یک ویدیو دیگه اون چک که ما خاص میگی سی دیگه هم چیت کن لیکن ویدیو کس لینک شد امیالم کس ویدیو کافی لینک شده دیگه تایم شما زیاد نمیگیرم دوستا یک جهان تشکر شما در من یک ویدیو دیگه ان شاء الله کس میگم تشکر